این دیوارا و این لبه پنجره ها و این بالایی که قبلا تو این لباسون کوچیک ساخته بودیم و شما کلیپشو گذاشتم مشاهده کردید رو الان از دو طرف کارش تموم شده، یعنی سیمان سفید این و سنگ اون برای کار کردن. حالا جای دیگه شاید سیمان سفید باشه دو طرفش. و امروز اومدیم اینا رو اندازه گیری بکنیم که انشالله فلاشینگاش رو بدیم بسازن. این باند رو هم همینطور، این بانداش هم فلاشینگاش رو باید بسازیم. حالا انشالله موقع نصب بازم کلیپ نصبش رو میگیرم.